یکی از خوشمزه ترین و راحت ترین چیزکیک ها به نظرم چیزکیک دبل چاکلته که به راحتی میتونی با فروش به کافه و ازش کسب درآمد کنی. پس سیوش کن بریم با هم درستش کنی. میگم مثل زن ایرونی هیچ جا ندیدم، زن ایرونی تکه خوشگل و با نمکه، زن ایرونی تکه والا یه دنیا نمکه، زن ایرونی تکه خوشگل با نمکه، زن ایرونی تکه والا سراپا نمکه.